دوستان خوش اومدید به یکی دیگه از سری برنامه‌های NDRCreates. در این قسمت میخوایم یک بازی مورد بررسی قرار بدیم که ساخته و پرداخته خودمه در سبک RPG. در واقع بازی شمشیریه و در واقع و شما میتونید با کاراکترها تعامل برقرار کنید، برید در محیط حرکت کنید و بدوید به این شکل و حرف بزنید با کاراکترها، باشون بجنگید که فقط فعلا جنگیدن کاراکترها چیز شده. این یکی همین حالا مشکل به این شکل میتونن بزنشون و من حمله میکنن و میتونن حتی بلاکشون هم کنن و خودشون به این شکل و جونت کم میشه، جون داری و به این شکل و اکسپریانس من گرفتم. شما میتونید اینجا ببینید به این شکل. کاری که من دوست دارم انجام بدم در ادامه این بازی اینه که تو یک اینونتوری داشته باشی که بتونی آیتم هایی توی بازی رو برداری، باشون کار کنی، سلاحت رو عوض کنی، با بقیه حرف بزنی، از بقیه مأموریت بگیری، بازی مأموریت داشته باشه و دیگر امکاناتی که یک بازی RPG داره. تفنگاتو عوض کنی و سپر بگیری دست اینجور کارا. در ادامه من یک بازی رو میارم، یک بازی که تقریبا من سعی کردم شبیه به اون باشه به اسم ریزن، که بازی‌هایی مثل ریزن یا گوتیک بازی قدیمی هستن، ولی من بچه بودم باشون خاطره زیاد داشتم، مثل اون چیزی شبیه به اونم بسازم. و در این قسمت از اوپن MMORPG در واقع من میام و چگونگی ساختن این جور بازی ها رو با شما به اشتراک میذارم. این هیچ جنبه آموزشی هم نداره، فقط و فقط نشون میدم که یک بازی این شکلی چگونه ساخته میشه، همین. و به این صورت ما میفهمیم که بازی های کامپیوتری چگونه ساخته میشن، چه علمان های از نظر فنی دارن و چطوری. در واقع دوست دارم اینو به اشتراک بذارم. پس تا آپدیت بعدی به شما بدرود میگم.